برای این آهنگ بشه شما یک کتاب فارسا دارید مثلا 3 نفر از دوستان استفاده میکنن جلدش خراب میشه، شیرازش خراب میشه. خب این قرآن چیزی بوده که مردم همیشه میخوندن. مثلا نامه اونجا جایی که ورق میزدن ببینید اینطوری از پایین ورق اینطوری میکردن اینجا شاید مثل سایت دیگه رو نمیتونم همین چیزا فارسی 100 سال